متوفا شدن بزرگین از شهزادگان و آمدن برادر میانین به جنازه برادر که آن کوچکین صاحب فراش بود از رنجوری و نواختن پادشاه میانین را تا او هم لنگ احسان شد ماند پیش پادشاه 100,000 از غنایم غیبی و غنی بدو رسید از دولت و نظر آن شاه مع تقریر بعضه کوچکین رنجور بود و آن وسط بر جنازه آن بزرگ آمد فقط شاه دیدش گفت قاصد کین کی است که از آن بحر است و این هم ماهی است پس معرف گفت پور آن پدر این برادر زان برادر خوردتر شه نوازیدش که هستی یادگار کرد او را هم بدان پرسش شکار از نواز شاه آن زار هنیز در تن خود غیر جان جانی بدیز در دل خود دید عالی قلقله که نیابد صوفی آن در صد چله عرصه و دیوار و کوه سنگ بافت پیش او چون نار خندان می شکافت ذره ذره پیش او همچون قباب دم به دم می کرد صد گون فتح باب باب گه روزن شدی گاه شعاع خاک گه گندم شدی و گاه سا در نظرها چرخ بس کهنه و قدید پیش چشمش هر دمی خلق جدید روح زیبا چون که وارست از جسد از قضا بیشک چون این چشمش رسد 100,000 غیب پیشش شد پدید آنچه چشم محرمان بیند بدید آنچه او اندر کتب برخوانده بود چشم را در صورت آن برگشود چشم را در صورت آن برگشود از غبار مرکب آن شاه نر یافت او کحل عزیزی در بصر بر چنین گلزار دامن میکشید جزو جزوش نعره زن هل من مزید جزو جزوش نعره زن هل من مزید گلشنی که از بغل رویت یک دم است گلشنی که از عقل رویت خرم است گلشنی که از گل دمد گردد تباه گلشنی که از دل دمد وافر حتا علمهای بامزه دانسته من زان گلستان یک دو سه گل دسته دان زان زبون این دو سه گل دسته ایم که در گلزار بر خود بسته ایم آنچنان مفتاح‌ها هر دم بنان میفتد ای جان دریغا از بنان وردمی هم فارغ آرندت زنان گرد چارد گردی و عشق زنان باز استسقا چون شد موزن ملک شهری بایدت پر نان و زن مار بودی اژدها گشتی مگر یک سرت بود این زمانی 7 سر اژدهای 7 سر دوزخ بود حرس تو دانست و دوزخ فخ بود دام را بدران بسوزان دانه را باز کن درهای نو این خانه را چون تو عاشق نیستی ای نرگدا همچو کوهی بی خبر داری صدا کوه را گفتار کی باشد ز خود کوه را گفتار کی باشد ز خود عکس غیر است آن صدا ای معتمد گفت تو زانسان که عکس دیگری است جمله احوالت به جز هم عکس نیست خشم و ذوقت هر دو عکس دیگران شادی قواده و خشم اوان
آن اوان را آن ضعیف آخر چه کرد که دهد او را به کینه زجر و درد؟ تا به کی عکس خیال لامعه؟ جهد کن تا گرددت این واقعه، تا که گفتارت زهال تو بود، سیر تو با پر و بال تو بود. سید گیرد تیر هم با پر غیر، لاجرم بی بهره است از لحم تیر. باو سید دارد به خود از کوهسار، لاجرم شاهش خوراند کبکسار. منطقی که از وحی نبوت از هواست، همچو خاکی در هوا و در هباست. گر نمایت خواجه را این دم غلط، زول و نجم برخان چند خط. تا که ما ینطق محمد ان هوا، انهو الا به وحی اهدوا. احمدا چون نیستت از وحی یاس، جسمیان را ده تحری و قیاس. که از ضرورت هست مرداری حلال، که تحری نیست در کعبه وصال. بی تحری و اجتهادات هدا، هر که بدعت پیشه گیرد از هوا. همچو آودش بربرد باد و کشد، نه سلیمان است تا تختش کشد. آد را با دست حمال خزول، همچو بره در کف مردی اکول. همچو فرزندش نهاده بر کنار، میبرد تا بکشدش از صابوار. آد را آن باب زستکبار بود، یار خود پنداشتن اغیار بود. چون بگردانید ناگه پوستین، خردشان بشکست آن بس سلغرین. باد را بشکن که بس فتنه است باد، پیش از آن کت بشکند او همچو آد. هود دادی پند کی پر کبر خیل، برکند از دستتان این باب زیل. لشکر حق است باد و از نفاق، چند روزی با شما کرد اعتناق. او به سر با خالق خود راست است، چون اجل آید برآرد باب دست. باد را اندر دهن بین رهگذر، هر نفس آیان روان در کر و فر. حلق و دندانها از او آمن بود، حق چو فرماید به دندان در فتد. کوه گردد ذره ای باد و ثقیل، درد دندان داردش زار و علیل. این همان باد است که آمن می گذشت، بود جان کشت و گشت او مرگ کشت. دست آن کس که بکردد دست بوست، وقت خشم آن دست می گردد دبوس. یارب و یارب برارد او ز جان، که ببر این باد را ای مستعان. ای دهان غافل بودی زین باد رو، از بن دندان در استغفار شو. چشم سختش عشق باران کند، چشم سختش عشق ها باران کند. منکران را درد الله خان کند، چون دم مردان نپذرفتی ز مرد. وحی حق راهین پذیرا شو ز درد. باد گوید پیکم از شاه بشر، گه خبر خیر آورم گه شوم و شر. زان که مأمورم امیر خود نیم، من چطو غافل ز شاه خود کیم. گر سلیمانوار بودی حال تو، چون سلیمان گشتمی حمال تو. آریستم گشتمی ملک کفت، کردمی بر راز خود من واقفت. لیک چون تو یاغی من مستعار، می کنم خدمت تو را روزی سه چار. پس چو عادت سرنگونی ها دهم،
زسبه تو یاقیانه برجهم، تا به غیب ایمان تو محکم شود، آن زمان کیمانت مایه غم شود. آن زمان خود جملگان ممن شوند، آن زمان خود سرکشان بر سر دوند. آن زمان زاری کنند و افتقار، همچو دوز و راف زن در زیر دار. لیک گر در غیب گردی مستوی، مالک دارین و شهنه خود توی. شهنگی و پادشاهی مقیم، نه دو روزه و مستعار است و سقیم. رسی از بیگار و کار خود کنی، هم تو شاه و هم تو طبل خود زنی. چون گلو تنگ آورد بر ما جهان، خاک خوردی کاشکی حلق و دهان. این دهان خود خاک خاری آمده است، لیک خاکی را که آن رنگین شده است. این کباب و این شراب و این شکر، خاک رنگین است و نقشین ای پسر. چون که خوردی و شدان لحم و پوست، رنگ لحمش داد و این هم خاک کوست. رنگ لحمش داد و این هم خاک کوست. هم ز خاکی بخیه بر گل می زند، جمله را هم باز خاکی می کند. هندو و قفچاق و رومی و حبش، جمله یک رنگند اندر گور خش. تا بدانی کان همه رنگ و نگار، جمله روپوش است و مکر و مستعار. رنگ باقی صبغت الله هست و بس، غیر آن بربسته دان همچون جرس. رنگ صدق و رنگ تقوا و یقین، تا ابد باقی بود بر عابدین. رنگ شک و رنگ کفران و نفاق، تا ابد باقی بود بر جان عاق. چون سیه رویی فرعون دقا، رنگ آن باقی و جسم او فنا. برق و فر روی خوب صادقین، تن فنا شد وان به جا تو یوم دین. زشت آن زشت است و خوب آن خوب و بس، دایم آن زهاک و این اندر عبس. خاک را رنگ و فن و سنگی دهد، طفل خویان را بران جنگی دهد. از خمیری اشتر و شیری پزند، کودکان از هرس آن کف می گزند. کودکان از هرس آن کف می گزند. شیر و اشتر نان شود اندر دهان، در نگیرد این سخن با کودکان. کودک اندر جهل و پندار و شکیست، شکر باری قوت او اندکیست. تف را استیزه و صد آفت است، شکر این که بی فن و بی قوت است. وای از این پیران طفل ناادیب، گشته از قوت بلای هر رقیب. چون سلاح و جهل جمع آید به هم، گشت فرعونی جهانسوز از ستم. شکر کن ای مرد درویش از قصور، که ز فرعونی رهیدی و از کفور. شکر که مظلومی و ظالم نی، آمن از فرعونی و هر فتنه. اشکم تی لاف اللهی نزد، کاتشش را نیست از هیزم مدد. اشکم خالی بود زندان دیو، کشخم نان مانع است از مکر و ریو. اشکم پرلوت دان بازار دیو، تاجران دیو را در وی غریب. تاجران ساحر لاشی فروش، عقلها را تیره کرده از خروش. خم روان کرده ز سحری چون فرس، کرده کرباسی ز مهتاب و غلس. چون بریشم خاک را بر می تنند، خاک در چشم ممیز می زنند. چندلی را رنگ عودی می دهند، بر کلوخی من حسودی می دهند.
پاک آنکه خاک را رنگی دهد، همچو کودک من بران جنگی دهد. دامنی پرخاک ما چون تفلکان، در نظر من خاک همچون زرکان. تفل را با بالغان نبود مجال، تفل را حق کی نشاند با رجال. میوه گر کهنه شود تا هست خام، پخته نبود قوره گویندش به نام. گر شود صد ساله آن خام ترش، طفل قوره است او بر هر تیز هوش. گرچه باشد مو و ریش او سپید، هم در آن طفلی خوف است و امید. که رسم یا نارسیده مانده‌ام، ای عجب با من کند کرمان کرم. با چنین ناقابلی و دوره‌ای، بخشد این قوره مرا انگوری. نیستم امیدوار از هیچ سو، وان کرم میگویدم لا تیأسوا. دائما خاقان ما کرده از تو، گوش من را میکشد لا تقنطوا. گرچه ما زین ناامیدی در گوییم، چون صلاب زد دست اندازان رویم. دست اندازیم چون اسبان سیس، در دویدن سوی مرعای انیس. گام اندازیم و آنجا گام نی، جام پردازیم و آنجا جام نی. زان که آنجا جمله اشیا جانی است، معنی اندر معنی اندر معنی است. هست صورت سایه معنی آفتاب، نور بی سایه بود اندر خراب. چون که آنجا خشت بر خشتی نماند، نور مه را سایه زشتی نماند. خشت اگر زرین بود برکندنیست، چون بهای خشت وحی و روشنیست. کوه بهر دفع سایه مندک است، پاره گشتن بهر این نور اندک است. بر برون که چو زد نور صمد، پاره شد تا در درونش هم زند. گرسنه چون بر کفش زد قرسنان، واو شکافت از هوس چشم و دهان. صد هزاران پاره گشتن ارزد این، از میان چرخ برخیز ای زمین. تا که نور چرخ گردد سایه سوز، شب ز سایه توست ای یاغی روز. این زمین چون گاهواره طفلکان، بالغان را تنگ می دارد مکان. بهر طفلان حق زمین را مهد خواند، شیر در گهواره بر طفلان فشاند. خانه تنگ آمد از این گهواره ها، طفلکان را زود بالغ کن شها. ای گواره خانه را زیغ مدار، تا تواند کرد بالغ انتشار.